تنهایی را دوست دارم. در تنهایی اندیشه کردن راحت تر است. تنهایی پرنده گمنام در قفس است که همیشه در آرزوی آزادی است. تنهایی زنی است که حیا را می دزدد و شرم را فرو می برد. من تو را همیشه به سوی تنهایی خود می خوانم، به سوی چهرهای غربتی خویش. و هرگاه به نام تو می رسم دلم می لرزد. صدایم پرنده خاموش است. زیر سایه انگور روی بام پدرم خورشید تابستان رو به غروب. پدرم روی نیمکت تکیه به دیوار زده و شاخه های خمیده بید می نگرد و می گوید هنوز عاشقند. به غروب خورشید می نگرم. شبیه چهره پدرم است و می گویم عشق پیر می شود. خورشید از گردنه بلبله با چهره پرخون عبور می کند. شفق در لاله‌زار سینه‌ام سر می زند. من آه می کشم. دیر شد. میژه به هم زدم، جوانی بگذشت. دور از تو به درد و ناتوانی بگذشت. خوش بود جوانی و نمیدانستم. دانستم و وای زندگانی بگذشت. آن گوهری نایاب شباب از کف من رفت. یعنی که جوانی چو حباب از کف من رفت. عمری گذراند رفت چو آب از بر جوبار. آهنگ شبابم چو رباب از کف من رفت. گویی که جوانی چو شهاب بود و بگذشت. دلبر دمان چو سراب از کف من رفت. با یاد تو، با عشق تو، با صبر و با امید کنون گذشت عمر. نصاب از کف من رفت. گویا توی پیدا توی ای یار یگانه.
سررشته بیداری و خواب از کف من رفت. رفتم ز پی علم و به جایی نرسیدم. افسوس گذشت عمر و حساب از کف من. ای میهنی من، مخزنی دردانه دانش. عمرم ز پی علم و کتاب از کف من رفت. عمرم ز پی علم و کتاب از کف من